اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوارم که خوش باشین، صحیح و سلامت باشین، سر حال باشین و در دنیای پر از منافقت، در دنیای پر از فریب و دوکه شما محفوظ بومین از منافقه ها، از دوکه ها، از افواه ها، از شایعات و از پروپاگاندا. برادران من، ویدیوز که ما جور منم، ما گزارش منم که تأخیر توخ کنین، اسکیپ نکنین و کتابی که درباره دشمن شناسی یا شدیدترین دشمن اسلام و مسلمان ها و مخصوصا تشیع که ما در ویغیتا مطالعه منم و مختصر ویدیوز جور منم، حتما که است گوش کنین، تأخیر را و دوستای خورا فاروت کنین و امیدوارم که چینل رم سابسکرایب منین. ویدیوز که در بعض اوقات در منی فیسبوک میدی و فیسبوک والا دلیت مونه. بحثی از مو درباره تاریخ یهودیا بود در صدر اسلام که اینها چطور برخوردها و چطور اتیتیود که مسلمان ها داشتن یا از او طرف رسول خدا که از چطور برتاو مکد و آیا اینها رسول خدا سختترین دشمن خو خیال مکد و پلانینگ های از اینا، پلانینگ های از آل یهود که امروزم اینا در دنیا نمو جال خود بچاو کده. تاریخ اسلام هم متوق منی اینها امزو زمان پلانینگ های ازنا بسیار مضبوط بوده و بسیار دقیق بوده و مسلمان ها متاسفانه در خواب غفلت بودن. البته نفوذی اینا منی دمو دستگاه حکومتی داشتن و افرادهای خود رایی کرده بودن که بعدا ما انشاءالله درباره از این مطالب بیان منم. ما درباره قلعه خیبر و او قلعه هایی که ناجور کرده بودن زیر زمین تقریبا بسیار مضبوط از لحاظ نظامی، از لحاظ فوجی، از لحاظ خوراک که اگر اینا یک ماه محاصره میکرد اینا دوام یعنی میتونستن که دوام بیل حالت خوره یا شکست کسته نخره. خب هر حال موضوعات میگنی که در خیبر مولا علی علیه السلام شکست و اینها را از بین کسته برد. خب حال امروز ما میخواهیم درباره دشمنی آل یهود که کدی اسلام داشت و رسول خدا داشت ایره یک مختصر در خدمت شما بیان منم که سلام ابن حقیق، کتاب های اهل سنت و تاریخ یعقوبی و غیره، صحیح مسلم، بسیار از کتاب های تاریخی این مطالب را بیان کرده و سلام بن ابی حقیق ایتر موگه که مو درباره مثلا حسد و رسول خدا مقدره، یعنی امو حسد خورا جلسی خورا که رسول خدا اینها اظهار شیمونن، باقاعده اظهار مکدن دمنی محفل ها و دمنی مختلف مردم ها که مو که رسول خدا صلی الله علیه و آله وسلم مو حسد داشتیم. البته علت حسد را هم بیان مونه که علت حسد از مو ایه که چون که پیغمبری و رسول خدا که از طرف خدا باید رسول باشه او از فرزندان هارون که است بیرون رفت. همینطور یک داستان دیگه هم در کتاب های تاریخ ثبت است که داستان مسیره بن مسروق مگه که این مگه ما در راه بودم، سفر بودم و در راه از ما که یهودیان فدک که است روبرو شدم و از اونا که است ما پرسان کردم درباره ادعای رسول خدا یعنی پیامبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم که آیا ای که ما پیامبر هستم ای واقعا پیامبر هست یعنی اونها امو کتاب های خود آورد و بعضی نشانی ها را بیان کرد، نشانی آخری نبی را گفت اگر این نشانی ها و این ظاهری نشانی ها منی رسول خدا باشه یا ای اوصاف یا ای خصوصیات منی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم باشه شما ایمان بیرین. لیکن ای باز مسیره بن مسروق گفت که مو ایمان نمیری و علت امزو ایمان نوردوی خوره همین را گفت که مو کدازی حسد داره و ای از نسل حضرت اسحاق که استه نیسته و ایرم گفت که مو روزه های سخت و روزه های مشکلی با رسول خدا زیباد داره، یعنی مو جنگه ها شاید صورت بگیره که جنگه ها صورت هم گرفته و رسول خدا که از بسیار برخورد شدید اختیار کرده در اون زمان در صدر اسلام و اینها را در بعضی مناطق ها که اینا ساکن بودن اینها را بیرون کردن، اینها را تبعید کسته کردن. لذا از من دشمنی اهل یهود و یهودیای اون زمان که مختلف قبیله ها بوده که اینها در تاریخ ثبت است
و سیرت معصومین علیهم السلام، سیرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، و همونطور که من قبلا گفتم قرآن کلانترین دشمن و شدیدترین دشمن را همی یهودیا را، نصارا را، یعنی مسیحیت را و کفار را بیان مونه. مو میگنی که امروز هم اونهایی برای سیرت رسول خدا عمل مونه صحیح معنی که فرزندان علی مرتضی باشه، اونهایی که پیروکارهای مذهب حقا کسته باشه. علی اینجی واقعا منه بریکیت ما مثلا یک حرفی میخوایم بزنیم، یک نکته‌ای که دمونیم زی سوسایتی ازمو، دمونیم زی سوسایتی ازمو می سیکولار افراد است، بعضیش دیندار هستن، بعضیش میگن که می سوشال میدیا تا کربلا هم رفتن، حتی نجف هم رفتن. اونها هم مایا این مسئله را، مسئله ایران مربوط مونه، مسئله فلسطین را یا مسئله حزب الله را یا مسئله غزه را و این پراکسی که ایران درو پراکسی وار درو در منطقه کسته شروع کرده و از خود یک مفادات داره. ما همینجی برادران من اول خیلی بگم که شما پیروکار اهل بیت هستین، تاریخ را باید شما مورد مطالعه قرار بدین و عبرت بگیرین از تاریخ که اهل بیت که از اینا چی برخورد داشته. که یک دو شما توخین آدم واقعا انصاف را باید رعایت کنه. ما نه پرو ایران هستم، نه ما طرفداری ایران همونم، طرفداری امروز سیره معصومین علیهم السلام را مونم. شما توخین چی مفادات که یک گل، یک بهادر ولی انسان، یک بسیار پرشخصیت که دشمن ها هم از اون متاثر بودن، مانند حسن نصرالله ولی انسان از بین برد، مانند کمان رایز ناکسته که درو به شهادت میرسه در سوریه، در شام، در غزه و در لبنان. بهترین کمان رایز نه از درو موره. به خاطر چی؟ به خاطر کدام مفادات؟ اگر امروز ایران در مقابل اسرائیل ساده نشنه، اگر امروز ایران در مقابل امریکای ساده نشنه، در مقابل نیتو، در مقابل مختلف ممالک های ساده نشنه، مغربی ممالک، خب ملکی مانند سعودی عرب و مانند دبی که است ترقی من از لحاظ دنیا. لیکن او دقیق نقطه را که پیروکارهای اهل بیت و علمای ربانی میگم، علمای بیدار، علمای بابصیرت که اینا اختیار کردن و درن، اونها امو آسایش مردم خود در قربان مونه، آسایش یعنی ملک خود در کست قربان مونه برای از این کلانترین دشمن که اگر راه زیر نگرفت از نیل تا فرات گریتر اسرائیل نقشش که است ممکنه فولفیل شونه. عزیزان من، برادران من، کم ذره انسان باید واقعا منصف باشه، انسان باید اصلی دشمن خود متوجه شنه. ما بار ویدیوز و بار این نکته را گفتم، اگر اسرائیل از بین بره، اگر نقشه های ناکست از بین بره، افغانستان امن میشه، پاکستان امن میشه، دیگه ممالک های اسلامی سوریه و شام و عراق و فلسطین اینا امن میشه. لیکن این نبرد و این جنگ بین حق و باطل شروع هسته و ما میگردیم من سوشال میدیا، من فیسبوک و مانند رضا وکیل ولی انسان ها اینا غلط تفاسیر مونن مطالب را و مردمی از مورا ذهن چی را سیاسی بصیرت چی را محدود مونه منی ملک عزیز پاکستان یا مطلب یک منی علمداروت یا منی یک هزار تاون و جوان ها مورا بعضی هایش مورا قبول مونه و حقایق را قبول کسته نمونن و متاسفانه آینده چی مشکلات مو روبرو میشی و اگر ایگو صحیح لای عمل مو اختیار نکدی، سیاسی بصیرت ما بین مو پیدا نشد، مو درگیری زی مشکلات کسته مشنی. خدا مور عقل بیده و جذبه ایمان بیده، اینج کدام مذهب را استعمال کدو معنا نداره، بلکه حقایق تاریخی و حقایق روز را ما در خدمت شما بیان مونم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.